نقطه ثقل دیدار پنجشنبه وزرای خارجه گروه حمایت از سوریه باید مذاکره درباره برقراری آتش بس باشه تا طرفین درگیر در سوریه بتونن مذاکرات در سازمان ملل متحد در ژنو رو بار دیگه از سر بگیرن. یک مقام آمریکایی به برخی خبرگزاری‌ها گفته که پیشنهاد روسیه به آمریکا برقراری آتش بس حدود 2 هفته دیگره. آتش بس و توقف بمبارانی که گفته میشه موجب روانه شدن هزاران سوری به سوی مرزهای ترکیه شده و اون مرز هم تا اینجای کار به روی این افراد بسته مونده. تازه ترین موج این حملات توسط ارتش سوریه با پشتیبانی جنگنده های روسیه در حلب در حال انجامه و کشورهای غربی خواستار توقف اون شدن. در نتیجه وزرای خارجه حدود 20 کشور گروه حمایت از سوریه از جمله ایران و عربستان سعودی که برای اولین بار از زمان قطع روابط دیپلماتیک بر سر یک میز خواهند نشست باید بر سر موضوع آتش بس و تسریع ارسال کمک‌های بشردوستانه به نوعی توافق دست پیدا کنند تا استفان دیماستورا نماینده ویژه سازمان ملل متحد در امور سوریه بار دیگر بتونه نمایندگان دولت و اپوزیسیون رو به ژنو دعوت کنه. این آتش بس همچنین میتونه به کاهش موج ورود پناهجویان و آوارگان سوری به اتحادیه اروپا بشه، موضوعی که این اتحادیه در همکاری با ترکیه پیگیر اونه. هانا کاویانی، رادیو فردا، مونیخ.